بیشتری قابل نصب هستش روش. مثل سنسور پنجمش میتونه مثل گازایی مثل کلور، آمونیاک، ارزم به حضور شما ناکسا، اینا رو میتونه اندازه گیری بکنه. چرا این 4 تا گاز؟ واقعا سوال برای دوستان که چرا این 4 تا گاز. خیلی اساتید بنده خودشون میدونن، ولی خیلی از دوستانی که هنوز آشنا نشدن زیاد با دستگاه میگن آقا این چرا 4 تا گاز با هم دیگه هستش. ببینید دلیل این که این 4 تا گاز کنار هم دیگه هستش که دلیل علمی پشتش خوابیده. ببینید میگه جایی که گازهای قابل احتراق مثل متان هستش حتما H2S سر کلش پیدا میشه بدون شک. یعنی در حد چند اپسیلون هستش که جایی باشه که متان باشه H2S نباشه، جایی هم که H2S باشه 100% متان هست. این دوتا گاز خیلی از دوستان نمیدونن H2S از یه حدی به بالاتر، یعنی هولوش 200,000 پی پی ام 100,000 پی پی ام انفجاری میشه. خیلی از دوستان نمیدونن، فکر میکنن فقط گاز H2S گاز سمیه. نه، شما اگر یه کلیپایی که تو موبایل‌ها هستش در دست به دست شده بود، یه طرف ته سیگارشو میندازه توی یه چای فاضله و اون آسفالت بلند میشه و انفجار رخ میده، محبوس شدن مخلوطی از گاز H2S و متان بوده که این انفجار رو به بار آورده. وقتی که خدمتتون دارم عرض میکنم که دوتا گاز رو متوجه شدیم، حالا ما یه سری پارامترها داریم برای اینکه متوجه بشیم که آقا این گاز سنج دوتا سنسور دیگه دلیلش چیه که نصب روش. دوتا دلیل دیگه سنسورهای مثل اکسیژن و CO با بالا پایین شدنش به شما نشون میده که شما داره یه جایی سوخت ناقصی اتفاق میفته، مونوکسید کربن میره بالا. یعنی چی؟ یعنی دارین این باعث میشه شما پیش بینی کنید آتیش رو پیش بینی کنید، انفجار رو پیش بینی کنید. این دلیل این که سنسور O2 و CO نصب هستش، مونوکسید کربن میره بالا، اکسیژن نقصان پیدا میکنه.